شما شنیده اید که چنین گفته شده است: چشم بر عوض چشم می دهید و دندان بر عوض دندان. لیکن من به شما می گویم که به کسی بد مقابلت نکنید. برعکس، اگر کسی به طرف راست رویتان زند، طرف چپ رویتان را هم به او گردانید. اگر کسی به شما دعوا کرده کرته تان را گرفتنی باشد، جامه تان را هم به او دهید. اگر کسی شما را مجبور کند که با او 1 کیلومتر راه روید، 2 کیلومتر راه روید. هر که از شما چیزی طلب کند، آن را به او دهید و از شما قرض گرفتنی شود، نه نگویید. شما چنین گفته ها را شنیده اید: دیگران را دوست دار و دشمنت را بدبین. لیکن من به شما می گویم که دشمنانتان را دوست بدارید و برای آنهایی که شما را عذاب می دهند دعای خیر گویید، تا نشان دهید که فرزندان پدر آسمانیتان هستید. چون که او به آفتاب امر می دهد که هم به بدکاران و هم به نیکوکاران روشنی کند، این چنین باران را هم به نیکوکاران و هم به بدکاران می فرستد. پس اگر شما فقط کسانی را دوست دارید که شما را دوست می دارند، چه مکافات خواهید گرفت؟ مگر اندازگیران بی انصاف نیز همین طور رفتار نمی کنند؟ اگر فقط به دوستان خود سلام دهید، از دیگران دیده چی کاری بزرگتری می کنید؟ بی ایمانان نیز همین طور رفتار می کنند. بنابراین همان طوری که پدر آسمانیتان بی عیب و نقصان است، شما نیز بی عیب و نقصان باشید.